هنگ کنگ داستان جالبی داره. چند هفته پیش تیم ملی فوتبال مردان ایران با هنگ کنگ بازی کرد و شکستش داد. خب پس تیم ملی داره و ممکنه ما فکر کنیم که حالا که تیم ملی داره لابد کشور دیگه. بعد تازه فقط تیم ملی هم نیست، تیم ملی داره، پرچم داره، پاسپورت داره، واحد پول خودشو داره، همه چیزایی که برای یک کشور لازمه رو هنگ کنگ داره. ولی هنگ کنگ کشور نیست. هنگ کنگ یک بخشی از چین که هم سیستم سیاسی خودشو داره، هم سیستم اقتصادی، هم قوانین خودشو داره. بر من واقعا عجیب بود، کنجکاوم کرد. بر همین این ویدیو کوتاه رو درست کردم که خیلی خلاصه تعریف کنم که ماجرای هنگ کنگ چیه، چطوریه که هنگ کنگ هم چین هست هم چین نیست. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس، اینم داستان هنگ کنگ. هنگ کنگ گفتیم یک بخشی از چین، این درسته، یه بخش خیلی آباد و پیشرفته ای از چین هم هست، ولی همیشه اینطور نبوده. در واقع از 1997 که هنگ کنگ شده یه بخشی از چین. 1997 میشه همین 25 سال پیش. 97 همون سالیه که ایران با استرالیا بازی کرد و خدادادیزی گل زد و اینا رفت جام جهانی و اینا. اینقدر نزدیکه. چه اتفاقی افتاد 1997 که هنگ کنگ شد بخشی از چین؟ جنگی شد مثلا؟ نه. اتفاق خاص سیاسی افتاد؟ نه واقعا. اتفاقی که افتاد این بود که قرارداد اجاره هنگ کنگ تمام شد. هنگ کنگ در اجاره بود، در اجاره بریتانیا بود. 156 سال هنگ کنگ مستعمره بود در قالب یک قراردادی که اول 99 ساله بود، بعد یه خورده‌ای تمدید شد و بعدن تمام شد و برگشت به چین، شد بخشی از چین. داستان این قرارداد برمیگرده به جنگ‌های تریاک. جنگ‌های تریاک یک جنگایی که در قرن 19 قرنی که چینی‌ها بهش میگن قرن تحقیر اتفاق افتاد. قصه‌ش حالا جای دیگه بعداً تعریف می‌کنیم، ولی نکتهش اینه که در پایان اون دوتا جنگ تریاک از جمله چیزایی که چینی‌ها از دست دادن این بود که این بخش هنگ کنگ، این شهر، این منطقه مهم از نظر جغرافیایی خیلی خیلی مهم، این بندر رفت در اجاره بریتانیا که اینجا رو گرفتن. خیلی انگیزه داشتن که اینجا رو آباد بکننش پایگاه قدرتشون در شرق و هم یه چشمی به چین داشته باشن و هم این که برای تجارت خودشون خیلی لازم بود. تو همون دوره بود که هنگ کنگ شد این جای مدرنی که ما الان میبینیم. 1911 دانشگاه هنگ کنگ رو اونجا درست کردن، اولین دانشگاه منطقه. بعد فرودگاه ساختن. خیلی مواظب بودن که در طول جنگای چین و ژاپن سال 37 مثلا ژاپن سراغ هنگ کنگ نیاد، اعلام بی‌طرفی کرد. حالا تو چین داره چه اتفاقی میفته، در مینلند چین داره چه اتفاقی میفته. داستان شما توی اپیزود چین و توی چند تا ویدیوهای دیگه توی همین کانال تعریف کردیم. بعد از جنگ‌های داخلی در چین داره جمهوری خلق چین درست میشه، افزایش جمعیت خیلی شدید، حزب کمونیست هم به قدرت رسیده و نیروی کار داره از چین مهاجرت میکنه میاد به هنگ کنگ. هنگ کنگ آباده، داره پیشرفت میکنه. دولت بریتانیا هم براش برنامه‌های توسعه داره، هم طرح حمل و نقل و هم زیرساخت‌های تولیدی و تجاری و خیلی اونجا کار انجام میشه. در همه دهه‌هایی که چین وضع خوبی نداره، در زمان مائو تا اواسط دهه 70. بعدش هم ادامه پیدا میکنه. هنگ کنگ همینطور هی آبادتر میشه. در اوایل دهه 90 دیگه هنگ کنگ میشه یک مرکز مالی مهم در سطح جهان، یک قطب کشتیرانی. که 1990 داریم میرسیم به آخرای دوره اجاره. هنگ کنگ خیلی آباد، خیلی پیشرفته. سال 1984 چینی‌ها نشستن با بریتانیا، با انگلستان، مارگارت تاچر، یک اعلامیه مشترکی دادن. گفتن که ما طبق قراری که قبلا داشتیم داریم آماده میشیم که هنگ کنگ برگرده به چینی که جای خیلی جالبی نیست. مردم از چین دوست دارن برن جاهای دیگه. از حاکمیت چین آدم‌ها یه مقداری میترسن، مخصوصا در هنگ کنگ. میگن اینجا هرچی ساخته شده نابود میشه، کیفیت زندگی میاد پایین، حقوق شهروندی دیگه معنیشو از دست میده. اصلا سر همین اخبار 500,000 نفر از هنگ کنگ مهاجرت کردن، آمدن بیرون. این قرار 99 ساله یه مدت تمدید شد و بعدم مذاکرات و کشدار و اینا نهایتا 1997 بعد از 156 سال هنگ کنگ منتقل شد به چین. بازم البته انگلیسی‌ها یه سری شرط و شروط و قرارداد گذاشتن. گفتن مثلا این میشه یک کشور و دو سیستم.
یک کشوره، یعنی در چینه، ولی دو تا سیستم متفاوته. این عبارت one country two systems خیلی جاها تکرار شد توی اسناد. از شرایطی هم که گذاشتن این بود که حکومت باید دموکراتیک باشه، یک شورای قانونگذاری متفاوت از چین باید داشته باشه، قوانین امنیت ملی اینجا باید جدا باشه. هنگ کنگ عملاً یک قلمرو خودمختاره ولی تحت نظارت مستقیم دولت چین. مثلا قوانین ملی چین در هنگ کنگ اعمال نمیشه، یا مثلا پاسپورت خودشو داره، پول خودشو داره. شهروندان چین، یعنی مینلند چین، چینیا، اینا با یک کنترل مرزی میتونن برن هنگ کنگ و بیان، یه جور ویزایی میخوان و این تازه فقط برای رفت آمده. اگه بخوان بمونن باید برن اداره مهاجرت. یعنی توی چینه، ولی اینطوری هم نیست که مثلا چینیا بتونن هر کاری بخوان باهاش بکنن. یه سری محدودیت هست و این محدودیتایی هم که میگیم، این شروطی هم که هست، اینا دائمی نیست. این شروط رو 50 ساله گذاشتن، یعنی 2047 قراره که این شروط دیگه برداشته بشه. خب معلومه شرایط خیلی مستعد تنش و نگرانی برای مردم دیگه. یه طرف قضیه هنگ کنگیه که سیستمش آزاد بوده، تا حد خیلی زیادی با سیستم چین متفاوت بوده. اونور قضیه هم چینه، هم خیلی قدرتمنده و همین که ثبات براش خیلی مهمه. سیستم سیاسیش هم بسته است. برای همین در هنگ کنگ آدم‌ها یه مقداری بعضیاشون نگرانن. واقعا دو دسته هستن. یک گروهی هم در مردم، هم در نخبگان و سیاستمداران توی هنگ کنگ طرفدار اینن که نه، ما به چین بیشتر وصل بشیم. مخصوصا اینکه توی این سالها چین هم خیلی عوض شده و خیلی پیشرفته شده. بازار خیلی بزرگیه برای هر کسی که بیزنسی در هنگ کنگ داره. نیروی کارش خیلی تربیت شده. یه عده‌ای هم هستن که نه، بیشتر طرفدار استقلالن و طبیعتاً اونها هم دلایل خیلی معتبر و محکمی دارن. ما حالا وارد این قصهش خیلی نمیخوایم بشیم، اینا رو توی اخبار بعداً میاد و میبینیم و میشنویم. چیزی که برام مهمه بدونیم اینه که از چند سال بعد از این که هنگ کنگ شد بخشی از چین شروع کرد به فشار آوردن برای یک پارچه کردن قدرت. همین 1-2 سال پیش طرح امنیتی سیاسی بود از طرف پکن روی هنگ کنگ به نام طرح امنیت ملی که مثلا این آزادی مطبوعات و آزادی بیان و آزادی تجمع و اینا رو محدود میکرد. تو هنگ کنگ آزادی‌ها خیلی زیاد بود از این نظر. این باعث اعتراض شد، باعث تظاهرات شد. انگلیس اومد موضع گرفت، گفت حقوق شهروندی رو اگه بخواید نادیده بگیرید، اون دسته از شهروندانی رو که اینا پاسپورت بریتانیایی دارن، ما اینا رو صدا میکنیم بیان انگلیس. و اینا هم کم نیستن، 1/3 جمعیت هنگ کنگ که پاسپورت بریتانیایی دارن. نارضایتی خلاصه هست، نارضایتی زیاد هم هست. هر از گاهی به شکل یک اعتراضی، جنبش، حرکتی میاد، اسم هنگ کنگ توی خبرها میاد و تکرار میشه. و همچنان هنگ کنگ یک بندر تجاری بسیار مهم و بزرگه. از نظر صادرات رتبهش در دنیا دهمه. یک بندر کوچیکیه ها، یعنی شهر کوچیکیه، کشور نباید بگیم، ولی از نظر صادرات رتبهش دهم، از نظر واردات رتبهش نهم. مرکز بزرگی برای تولید ثروت، آباد، امید به زندگی توش خیلی بالاست. از نظر زبان هم زبان چینی و زبان انگلیسی هر دو زبان رسمیه توش. چینیشون البته یه خورده متفاوته ولی بالاخره هر دو زبان رسمیه. سیستم سیاسیش باز، رسانه‌هاش مستقله و چند تا شاخص دیگه هم هست که توش معروفه، شاید شنیده باشیم. مثلا بیشترین تعداد برج و آسمون خراش در یک شهر در هنگ کنگ، یا مثلا حمل و نقل عمومیش خیلی خفنه. میگن بیش از 90% حمل و نقل های روزانه رو سیستم حمل و نقل عمومی انجام میده. تاکسی، تراموا، اتوبوس، مترو، خیلیه واقعا. بیش از 90%، یعنی بیشتر از هر شهر دیگری در دنیا. تراکم جمعیت توش خیلی بالاست، خیلی شهرها شلوغن، توریست خیلی زیاد میره، خیلی جذابه برای مسافر خارجی و البته شهر گرونی هم هست. در رده گرونترین شهرهای دنیاست. موناکو، لندن و اینا مقصد توریستی خیلی گرونیه. و یه سری چیزای شاخص هم داره، مثلا یه تاکسیای داره، تاکسیای قرمزی داره. اینا یه جوری نماد زندگی شهریه. مثلا نیویورک تاکسیای زرد داره، اینم تاکسیای قرمز داره. و شباهت دیگرش به نیویورک اینه که مثلا برجای خیلی بلند داره. گاهی بهش مثلا میگن نیویورک آسیا. یه تایمز اسکوئر هم انگار داره. انتخابات نداره هنگ کنگ. یک کمیته 1200 نفره‌ای هست. اینا واسه کشور مثلا یه مدیر اجرایی انتخاب میکنن و گفته
گفتم هر چند سال یه بارم یه حرکت اعتراضی هست، بعضی وقتا شدید، بعضی وقتا خیلی شدید. پارسال دوباره یه دونه دیگه بود و خب 26 سال دیگه همین قرارداد تموم میشه دیگه، یعنی تنش همچنان هست و من فکر میکنم اسم هنگ کنگ رو ما بازم توی اخبار در سالهای آینده خواهیم شنید. امیدم هم اینه که با این ویدیو کوتاه ما یه خورده پشت قصه هنگ کنگ رو گرفته باشیم که دفعه دیگه که شنیدیمش مقدار بیشتر بدونیم. کلا هم دوست داریم مثلا کاری که توی این کانال یوتیوب بی پلاس میکنیم همین باشه دیگه، که پس زمینه قصه ها رو بیشتر بدونیم، راحت‌تر و بهتر بتونیم چه از گذشته، چه از امروز و چه از آینده دنیا سر در بیاریم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر این براتون جالب بود هم لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید، هم ما خوشحال میشیم، هم خودتون ویدیوهای دیگر میتونید ببینید، همین که برای دیگران بفرستینش. این بهترین و بیشترین کمکیه که میتونید به ما بکنید. مرسی.